درود بر شما. خیلی خوش اومدید به چنل آجان. موضوع این ویدیو در مورد مافیای دالتون هاست. دالتون ها یکی از مشهورترین و بیرحمترین گروه های مافیایی نسل جدید ترکیه هستند. موتورسوارای مسلح خطرناکی دارن که مشهورن به پهپادهای کامیکازه و اینا رو عموماً از بین نوجوانای کم سن و سالی انتخاب میکنن که حاضرن برای فرماندهشون هر کاری رو انجام بدن. یه سری اصول رو مثل یک ایدئولوژی کردن تو مغز این اعضای کم سن و سال که اینها قبول بکنن شما توی زندگی هیچ چیزی ندارید و قرار هم نیست برای زنده موندن بجنگید، چون چیزی ندارید که براش بجنگید. شما فقط باید برای زندگی شرافتمندانه و حتی مردن مثل یک مرد تلاش بکنید. اینا به قدری برای آزادی رهبرانشون حاضرن هزینه بدن و اینقدر براشون مهمن این رهبران که حاضرن کامیکازه ها رو بفرستن برن مثلا سمت کنسولگری عراق تیراندازی بکنن که اینجوری پیامی داده باشن به دولت عراق که چرا مثلا فلان فرمانده ما رو دستگیر کردید. و از قضا حالا در کنار همچین کارهای بیرحمانه‌ای که انجام میدن خیلی خوب هم بلدن از سوشال مدیا استفاده بکنن که خودشون رو توسعه بدن و عضو جدید پیدا بکنن، اون کسایی که میخوان رو جذب کنن. ماجرا هم یعنی اون جایی که دیگه دالتون ها به اوج شهرت رسیدن توی دنیا از جایی شروع شد که بین اینا و چند تا گروه مافیایی مهم دیگه تو ترکیه و مشخصا استانبول یک جنگ بزرگی در میگیره. این جنگ بعدن حالا به کشورهای اروپایی هم کشیده میشه و یهو مافیای دالتونا بدل به یکی از مشهورترین گروه‌های مافیایی میشن. پیشنهاد میکنم حتما تا پایان همراه هم باشید. ضمن اینکه اسم این چنل دیگه دکستاکس نیست برخلاف ماهای پیش و از این به بعد قراره که با اسم آژان فعالیت بکنه و حالا در آینده کم کم متوجه میشید دلیل این تغییر اسم و تغییر استراتژی چنل چیه. اگرم کلا اصلا منو و این کانال رو نمیشناختید و تازه پیوستید، من علی فیضی هستم. 3 تا چنل یوتیوب دارم که یکیش داکیو دراماست در رابطه با مسائل سیاسی و موضوعات حالا مربوط به جاسوسا و سازمان‌های اطلاعاتی، یه چنل تاریخ دراما در مورد تاریخ معاصر ایران و این سومی هم که اسمش شده آژان و قرار در رابطه با هم گروه‌های مافیایی و جرایم سازمان یافته فعالیت بکنه. هم خورد میریم سراغ یک سری پرونده‌های جنایی مهم توی ایران، پرونده‌های روز، و سعی می‌کنیم اونها رو دنبال کنیم و یک فعالیت مثمر ثمری رو توی این زمینه‌ها داشته باشیم. به همین خاطر فکر می‌کنم خوش بگذره بهتون اگر تازه پیوستید و امیدوارم که بتونیم مفید هم واقع بشیم برای جامعهمون. اما جامعه ترکیه، یه خورده یه تاریخچه کوچولو بگم از مافیا توی ترکیه و بعد بیایم سراغ نسل جدید که مشهورن به نسل زد. جامعه ترکیه جز جوامعیه که یک تغییر نسل رو توی جرایم سازمان یافتش و اون باندهای مافیاییش تجربه کرده. کشوری که توش خلافکارا از ابتدای قرن 20 شروع کردن به رشد کردن. حالا قبل اونم طبیعتاً مدل‌های دیگه بوده، راهزنی بوده، چیزای مختلف بوده، ولی اون چیزی که ما به عنوان مافیای سنتی و خلافکارها و گنگسترهای سنتی میشناسیم از ابتدای قرن 20 به وجود اومده و زیاد شده. همون ابتدا هم خب طبیعتاً شکل سنتی و کلاسیکش رو داشتن دیگه. تا 1980 این وضعیت آروم آروم جلو میره و کم کم میرسن به یک شکل نوینی از این کارها که یک مدل همکاری و بستن تیم برای کارهاست، برای فروش مواد اخاذی و اینکه چطوری اعضا رو مدیریت بکنن و چطوری اون نبرد قدرت شکل میگیره تا آدم‌ها حتی از پایین بیان و به بالا برسن. این مدل نوین، این مدل مافیای مدرن تو ترکیه حول و حوش همون 1980 به بعد رقم میخوره. یه اتفاق خیلی مهم هم رخ میده که باعث بلوغ این گروه ها میشه تو همین دهه 80. اونم اینه که قلدری دیگه یک امر فردی نیست و افراد کاملا متکیان به هم دیگه. پول به اندازه شهرت اهمیت پیدا میکنه و طبعا بیزنس تبدیل به هدف اصلی میشه، در حالی که تو دهه‌های قبلش تو اون شکل سنتی گنگسترها و قلدرها آدما بیشتر دنبال احترام و شهرت و برندینگن، بعد از اون استفاده میکنن برای پول در آوردن. حالا دیگه خب تو این دوره جدید مافیا اقتصاد خودش رو پیدا کرده و برای اینکه خصوصا تو بازار مواد مخدر بتونن عرضه رو به پای اون تقاضایی که تو جامعه وجود داره برسونن، باید مسائل مختلفی رو کنترل بکنن. این مسائل خیلی گستره وسیع رو در بر میگیره.
پدرخوانده های این گروه های مدرن دیگه مثل تاجرها لباس میپوشن، مثل تاجرای محترم، سعی میکنن خودشون رو قانونی جلوه بدن. دیگه اون آدم گردن کلفته نیستن برن وسط خیابون مثلا قداره بکشن، خودشون رو قانونی جلوه میدن، حتی برای اینکه دیده بشن توی روزنامه ها و رسانه ها دست به جیب میشن. علل خصوص از دهه 90 میلادی که توی ترکیه تلویزیون های خصوصی شکل میگیرن، دیگه پول پاشی های بیشتری اتفاق میفته تا ظاهرشون رو و برندشون رو توی تلویزیون شکل بدن. دهه 90 اقتصاد ترکیه هم کلا به سمت خصوصی شدن پیش میره. از سمت دیگه مبارزات دولت ترکیه با کردها، اون بخشی که استقلال طلبن، جدی‌تر میشه و از دل این مبارزات گروه‌هایی مثل گورک‌های خاکستری بیرون میان. حالا شاید بعداً بریم سراغ این گروه که این امثال گروه‌های خاکستری هم وجه سیاسی دارن هم وجه جنایی، یعنی هم گروه‌های مافیایی دارن از کارهای مثلا خلاف میکنن، هم وصلن به اون ایدئولوژی دولت رسمی ترکیه و اون مسائل پانترکیستی و اینها. و از دل اینها مثلا رسوایی مشهور به رسوایی سوسورلوک پیش میاد 1996. دیگه این سوسورلوک اوج اون بدنامی گورکای خاکستری بود که مشخص شد اینا، یعنی اعضای این باند، خصوصا عبدالله چاتلی رهبر تحت تعقیبشون، با نماینده مجلس و رئیس پلیس استانبول و اینها در ارتباط بوده. حتی میت، سازمان اطلاعاتی ترکیه، هم با خبر بوده اینجوری که مشخص شد و ارتباط نزدیک اینها اون رسوایی رو پدید آورد. مشخص شد که اوه، گورکای خاکستری چقدر نزدیکن به اون دولت رسمی. حالا مافیای کردها، یعنی گروه‌های مافیایی که از این دهه‌ها دیگه شروع کردن به کار جدی، این تبعیض‌ها رو دارن می‌بینن از سمت دولت رسمی ترکیه. این باعث میشه که برای بقا تلاش بیشتری بکنن. گروه‌های کرد بیشتر سمت شرق و جنوب شرقی ترکیه هستند، مناطقی مثل دیاربکر و ماردین و اینها. توی همین مناطق که کردها هستن، گروه‌های تروریستی مثل پکک هم فعال بودن و این باعث میشه سطح تنش بالاتر بره. خصوصا اینکه یه سری از این گروه‌های مافیایی کرد با پکک همکاری‌هایی هم داشتن و خب این باعث میشد حساسیت دولت ترکیه بالاتر بره روی اینها. از ابتدا قاچاق هروئین اصل کسب و کار اینها رو تشکیل میده. از ایران و عراق و سوریه مواد وارد میکردن، به اروپا انتقال میدادن، تو خود ترکیه میفروختن و سود خب سرشاری نصیبشون میشد. اون موقع مافیای دریای سیاه، مشهور به مافیای دریای سیاه یا همون مافیای ترک ها در ترکیه، قدرتش خیلی بالا بود، خصوصا توی شهرهای بزرگ مثل استانبول و اینها. و قاچاق مواد تو همین مناطق مثلا استانبول دست همین ترک ها بود. از دهه 90 خصوصا به بعد هر دو طرف رشد زیادی رو ولی تجربه میکنن. این دیگه مثلا میرسه به سال 2023 وزیر کشور ترکیه اعلام کرد که 150 تا گروه مافیایی ما داریم که فعالن مسلحانه تو ترکیه با حدوداً 23,000 نفر نیروی مسلح. خب مافیای کرد اگرچه سرعت رشدش یک خورده کمتر بود نسبت به ترک ها که به هر حال زیر بال و پری بخش‌هایی از دولت بودن، ولی کم کم توی شهرهای بزرگ مثل استانبول یک نسل تازه‌ای رو ارائه میده که نه تنها با دولت ترکیه درگیرن، نه تنها با مافیای دریای سیاه یا همون مافیای ترک ها درگیرن، بلکه با همدیگه هم اینا کم کم درگیر میشن و اینها رو عمدتاً همون نسل زد مافیای ترکیه میدونن که جالب خیلیشون هم تلاش کردن از اسامی کارتونی استفاده بکنن برای اسم باندها. نمونهش همین باند مافیایی دالتون ها یا دالتون لار، اون جوزی که تو خود ترک ها میگن، یا باند کاسپرها یا کاسپرلار و دیگران. و اینا هم خیلی با هم درگیرن، شدیداً دشمنن. یه سری وجوه مشترک هم دارن، مثلا اکثرا به عنوان پیمانکار فرعی شروع کردن به کار واسه گروه‌های بزرگتر. واسه گروه‌های بزرگتر مثلا آدم میکشتن، مواد میفروختن، اخاذی میکردن و اینجوری کم کم رشد کردن و قوی شدن. وفاداری هم خیلی براشون معنی نداره، یعنی هر گروهی پول بیشتری بده، این گروهایی که اون موقع خیلی کوچولو بودن براشون کار انجام میدن. یا یه ویژگی دیگه‌ای که دارن تقریبا مشترک بین اکثر اینها، بین نسل زدی ها، تلاش برای دیده شدنه. مثلا یه زمانی مافیای کلاسیک، خصوصا مافیای ایتالیا، اینا چیزی داشتن به اسم قانون اومرتا که بعداً تو سایر گروه‌های مافیایی هم حالا با اسامی مختلف جا افتاد. سکوت محض در برابر قانون. تو هر کاری کردن نباید هیچ چیزی بگی و نباید از اون آیین رمز و رازآلود خودمون هم چیزی به دیگران بگی. یه سری آیینی داشتن اینها برای عضویت افراد جدید و سوگند خوردن و اینها، یه چیزی مثلا مدل کارهایی که فراماسونرها قدیما میکردن. نباید کسی از این رسوم و آیینها
که در پشت پرده بود سر در می آورد. همه اینا می اومد زیر مجموعه اومرتا. ولی حالا برای گروه‌های مثل دالتون ها این اومرتا اصلا معنی و مفهومی نداره. اینا تمام تلاششون رو میکنن که اتفاقا همه چیز رو توی سوشال مدیا عیان کنن، باهاش پوز بدن، قدرت نمایی بکنن و برای خودشون برندینگ بکنن. دالتون ها خب یکی از همین گروه هاست دیگه که از دل محلات کم درآمد استانبول هم بیرون میاد، از اون مناطقی که کردها حاشیه نشینن. یکیشون برات جان گوکدمیره. این برات یک دزد حرفه‌ای بود که 1997 به دنیا میاد تو یکی از محلات استانبول، یعنی سن زیادی هم نداره دیگه. شدت خلافاش هم خیلی بالا بود. سال 2016 نهایتا میفته زندان و تو زندان به خاطر مدل سرقت‌هاش بهش لقب دالتون رو دادن، بهش میگفتن جان دالتون. بعد یه مدت از زندان آزاد میشه و میره به سمت تأسیس یک گروه، افرادی رو دور خودش جمع میکنه، کار خلاف با هم دیگه انجام میدن. اونجا هسته اولیه دالتون ها شکل میگیره، ولی خب هنوز دالتون ها به شهرت نرسیدن. اینا در ادامه با یه باند دیگه آشنا میشن که رهبرشون فردی بود به اسم باریش بویون. این باریش بویون هم خیلی آدم مهمیه و به قدری کاریزماتیک عمل میکرد که اعضای باند هم حاضر بودن هر کاری براش انجام بدن. باریش چند سالی بزرگتر از برات بود، حدوداً سال 1984 به دنیا میاد و تا 2017 هم اون باند محلی خودش رو داشت باریش بویون که حالا به بویون ها معروف بودن بیشتر توی محلی بیوغلی تو اطراف استانبول. اینا خب یه باند خلافکار کوچولو بودن دیگه، باند باریش بویون، که به عنوان یه پیمانکار عمل میکردن واسه باندهای بزرگتر، مواد فروشی و آدمکشی و اخاذی و اینها که گفتم. اصل قدرتشون رو هم از کارهایی میگرفتن که بین باندهای دیگه ایجاد ترس میکرد. یه گروه موتورسوار بیرحم هم کم کم ایجاد کرده بود باریش بویون که به سبک کارتلای کلمبیایی فعالیت میکردن. خیلی کلا کارتلای کلمبیایی برای باریش بویون خیلی جذاب بوده همیشه. این دوتا برات و بویون با همدیگه آشنا میشن، یک اتحاد مشهور رو همدیگه با هم شکل میدن. یعنی وقتی با هم قدرتشون رو میذارن وسط خیلی شهرت کسب میکنن، خیلی ترس ایجاد میکنن بین دیگران. برای رسانه ها هم خیلی جذاب و جنجالی بود. در واقع اینجوری میشه این بانده رهبرش باریش بویونه، دالتون ها میان زیر مجموعه اینها. یعنی دالتون ها یک گروه موتورسوار خیلی بیرحمن که بسیاری از اون آدمکشی ها و قتل ها و جنایات رو همین دالتون ها انجام میدن. یعنی اون یگان موتوریشون خیلی قوی تر میشه، زورشون بالاتر میره. از اون طرف برات جان گوکدمیر رهبر دالتون ها از ویژگی هایی که باریش بویون داشت هم برای خودش استفاده میکنه دیگه. باریش بویون مثلا یه مغز متفکر بود تو کارهای قاچاق و اقتصادی و پول در آوردن، یعنی هر کدوم یه ویژگی داشتن اونو به دیگری میدن، اینجوری قدرتشون بالاتر میره. پس برات مرتبهش پایین تر از باریشه، ولی میشه گفت نفر دومه دیگه توی این باند. این بانده از یه مدت به بعد تا یه جایی کلا دیگه به اسم دالتون ها از اینا یاد میکنن، در حالی که دالتون ها فقط یه بخشی از این گروه بودن و طی کمتر از یک دهه خیلی رشد میکنن با هم دیگه. از اون باندای کوچیکی که حاشیه استانبول و محلات فقیرنشین کار میکردن میشن یکی از بزرگترین سندیکاهای جنایی ترکیه و ایزن یکی از باندهای نسل زد به حساب میان و تو هر زمینی هم که بتونن بازی میکنن، از جنگهای خشن با رقبا سر قلمرو تا قتل‌های قراردادی و غیر قراردادی مختلف تو ترکیه و بالکان و دیگر نقاط. مثلا یکی از مهمترین عملیات‌هایی که انجام میدن حمله به رهبر باند اسکالجری ها بود، یوان ووکوتیچ. این باند اسکالجری هم خیلی چیز خاصیه ها، یعنی بعدن جزء چیزایی که حتما باید بریم سراغش. یکی از مهمترین گروه‌های جنایتکار تو مونتنگرو توی منطقه بالکان و با باندهای مختلفی همین اسکالجری ها توی صربستان و جاهای مختلف درگیر بودن، خودشون قوی هم بودن. سال 2022 این یوان ووکوتیچ با همسرش و دخترش میان توی استانبول و توسط یک گروه موتورسوار این به گلوله بسته میشه که بعداً مشخص شد همین اعضای موتورسوار دالتونا کلک این رو کنده بودن و یکی از قتل‌های قراردادیشون بوده. یعنی قرار بوده که برای یک گروهی بیان این فرد رو بکشن، ولی خب خیلی سر و صدا پا کرد، آدم مهمی رو کشته بودن. مدل کاریشون تا مدت‌های اینجوری بود. دالتونا همیشه تلاش میکردن کرد بودن خودشون رو بکنن تو چش دیگران، خیلی افتخار بکنن به اون ویژگی قومیتی خودشون و
یه خورده این مدلی هم استفاده میکردن که آقا ما کردیم و این کرد بودن باعث شده دولت و دستگاه قضایی بیشتر سمت رقبای ترک ما رو بگیره. این مسئله‌ای که خب تو کشوری مثل ترکیه هست دیگه، اسمش و چه میدونم فرهنگش و قوانینش برای ترک هاست و وقتی مثلا یه گروهی مثل کرد ها اونجا زندگی میکنن به هر حال درگیر این تنش ها و چالش ها میشن. با کشوری مثل ایران ما زمین تا آسمون فرق داره مدلش. این هم دیگه حالا یه جا به درستی یه جا به دروغ هی این رو مطرح میکنن. باریش بویون میگه اهل منطقه سیاه بودن مزیت دشمنای ماست، در حالی که دولت همه رهبران مافیای کرد رو نابود میکنه از رهبران مافیای ترک محافظت میکنه، از علاءالدین چاکیچی و سداد پکر و خاندان سارالا و اینا استفاده میکنه، اشاره میکنه به اینها که همگی اهل منطقه دریای سیاهن. حالا مثلا بین اینها سداد پکری هست که اصلا مدت هاست با اردوغان و تیم اردوغان درگیر شده، یک کانال یوتیوب واسه خودش زد، شروع کرد به افشاگری های سنگین علیه دولت. یعنی میگم همه ی حرفای اینا هم لزوما درست نیست. همین امثال سداد پکر و خیلی های دیگه هم اینجوری نیست که حالا حتما زیر توی حاشیه امن باشن، خیلیشون درگیرن با دولت، ولی در یه سری موارد هم درست میگن، حرفشون درسته. یه شعارم دارن کسانی که صلح میخواهند سر تعظیم فرود خواهند آورد. پس مطلقاً ما با کسی صلح نمی‌کنیم و برای پیروزی نهایی می‌جنگیم. کلا فرهنگشون اینه. حالا یه شانسی هم میارن هم اینها هم دیگر گروه‌های هم نسلشون که دوران اوج قدرتشون همزمان با توسعه سوشال مدیا و رشد استفاده از پلتفرم‌ها. اینجوریه که برات و باریش و دیگر اعضای مهم باند شروع میکنن به استفاده از این پلتفرم‌ها برای جذب آنلاین جوونا. تا میتونن تولید محتوا میکنن، از سریال‌های مختلف استفاده میکنن یا آهنگ رپ ترکی و چه میدونم آلمانی و اینها میذارن روش، از این جمله قشنگا میذارن و هی سعی میکنن بگن ببینید مثلا ما چقدر خفنیم، چقدر پول داریم. با ماشینای مختلف عکس میذارن، با دخترها و اینا عکس میذارن که اینجوری نشون بدن خودشون رو. خیلی لوکس بودن زندگی تاکید دارن، در حالی که ما میدونیم پدرخوانده های یه خورده قدیمی تر توی مثلا ایتالیا مثل کوزانوسرا و درانگتا و اینها اتفاقا پنهان میکردن این لوکس بودن رو و خیلی هاشون میرفتن توی یک روستای دور افتاده کنار اعضاشون زندگی میکردن که اصلا کسی اسم اینها و چه میدونم چهرهشون رو هیچ وقت حتی نبینه. اینا دقیقاً نقطه مقابلن. بیشتر هم نوجوانای 15 تا 20 سال رو جذب میکنن و طبق کیفرخواستی که دادستانی ترکیه داد بعدها برای برات، میگفت این باند اعضای کم سنش رو از طریق معتاد کردن وابسته میکنه به خودش. تاثیرگذاری فرهنگی که اینها ساختن برای همین نوجوانای کم سن و سال طوریه که هم این در واقع تاثیر این فرهنگی هم استفاده از مواده طوری شده که این نوجوانا وقتی در قالب دسته های موتور سوار حرکت میکنن، صورتشون رو میپوشونن و به سمت اون سوژه های هدف گذاری شده حمله میکنن، واقعا رعب‌آوره و بارها و بارها آدم های مختلفی رو تونستن همینجوری حذف کنن. و وقتی مثلا اسم پهپادهای کامیکازه این دالتون ها میاد واقعا رعب‌آور شده بود برای مردم ترکیه. حالا الان یه خورده خب وضعیت متفاوت، حالا میرسیم بهش، هرچند هنوزم اینا هستن و با قدرت دارن یه بخششون ادامه میدن کارشون رو. مثل هر باند دیگه ای دالتون ها هم سلسله مراتب خودشون رو دارن دیگه. در رأسشون باریش بویون رهبر، بعد اون براته که همیشه مورد احترام اعضای کل باند قرار داشته، بهش میگن سفیر استانبول، حاکم خیابان ها. و بعد اینا اعضای دیگه هستن، باتین جان گوکدمیر، احمد مصطفی تیمو، بنیامین ییکار، مراد کوچوکیاووز، سینان ممیه و امثال اینها. اما این گروه توی این سالها چه اصول و قوانینی رو برای خودش ساخته و از طریق سوشال مدیا معرفی کرده؟ میخوام بریم سراغ اون فرهنگه که ازش یاد میکنم که مدل ایدئولوژی شده برای اعضا. یکی از مهمترین این اصول که توی اکثر اظهار نظراتشون هم دیده میشه دست کشیدن از زندگیه. خب اینا میرن سراغ جوانای فقیر و کم درآمد توی محلات حاشیه‌ای که اکثرا هم از اقلیت قومی ان دیگه و اینجوری برای اینا جا میندازن که شما سرمایه اقتصادی و سیاسی کافی ندارید که بخواید به جایی که میخواید برسید. تنها سرمایه شما جون شماست که باید باهاش ریسک بکنید. طبق این اصل زنده موندن هیچ اهمیتی نداره، فقط شرافت و عزته که مهمه و بهتره مثل یه قهرمان بمیرید نه توی رخت خواب. این جمله حتی تو حرفهاشون هم زده میشه که ما به این دنیا اومدیم تا ببازیم،
چه کسی به برد ما اهمیت میده؟ اینا رو مثلا تتو میکنن خیلی وقتا. اصل بعدی مشروعیت بخشیدن به خشونته. میگن خشونت تنها راهه، اگر ازش استفاده نکنی علیه تو استفاده میشه. یه جمله دیگه ای دارن که باز اینم جز اونایی که تتو میکنن، میگه یک گلوله برای پادشاه کافیه. مبارزه با بی‌عدالتی که از ابتدای تأسیس گروه بخش جدایی ناپذیر فرهنگشون بوده، مورد بعدیه که با توجه به خاستگاه و محیطی که توش بزرگ شدن، این تلاش برای برقراری عدالت همیشه تو حرفاشون بوده و هنوز هم هست و کلا این فاز برقراری عدالت رو دارن و بیشتر هم یه توجیه برای کارهاشون دیگه. مورد بعدی تحقیر خیانت و خیانتکارانه. این خب جزء اون ویژگی ها و اصولیه که با همه گروه های مافیایی در گذشته هم دارن، این یکسان کلن و حتی با کارتل های مواد مخدر توی مثلا امریکای لاتین هم مشترک اینها. یه اصل اساسیه. میگن چی؟ میگن همه چیز قابل بخشیدن هست، میشه بخشیدش، ولی برای خیانت هیچ بخششی در کار نیست. دلیلش هم مشخصه. اینجور گروه ها همیشه خودشون رو توی یک میدان نبرد بزرگ میبینن و توصیف میکنن که باید همزمان توی تمام جبهه ها مبارزه بکنن و باید خیالشون از همدیگه راحت بشه. پس میان اون میزان مثلا تابو بودن خیانت رو خیلی بالاتر میبرن. در مقابل هم اصل همبستگی و وفاداری رو تشویق میکنن. این رایج این جمله که بعضاشون میگن هر کس تو روزهای سخت کنار ما موند، ما اونو تا ابد فراموش نمیکنیم. پافشاری روی انتقام گرفتن از دشمنا هم باز دوباره جز اصوله. تحقیر و تمسخر رقبا هم همچنین. انتقام گرفتن بابت ضرر و زیانی که بهشون وارد شده بیشتر برای شهرت و برندینگه و خب اگر این کارو نکنن دیگه یه جورایی اون قدرت از چشم رقبا میاد پایین دیگه، میفته. برای اعضای کشته شدهشون باید تا میتونن فعالیت بکنن. هر بار یکیشون کشته میشه پست میذارن براش و مثلا اینجوری میگن ما به برادرمون قول میدیم بدون انتقام گرفتن بابت قتل اون از این دنیا نمیریم، یعنی تا موقعی که تو رو انتقامتو نگیریم ما هستیم. و نهایتا هم اصل هوشیاریه که اینم خیلی چیز مهمی و دائما هم توی آموزش ها به اعضای جوونشون این رو مطرح میکنن. هر لحظه ممکنه جون خودت رو از دست بدی، چرا که دائما برای به دست آوردن قدرت و ثروت باید خودت رو به خطر بندازی. تو همیشه در خطری. میگن یک گرگ تنها حتی به قدم هایی که تو هوای مه‌آلود برمیداره هم اعتماد نداره و تو باید همیشه این مدلی زندگی بکنی. حالا به غیر اینا یه کارهای دیگه هم انجام میدن که اون حس همبستگی و برندینگ رو داشته باشن. مثلا از لحاظ ظاهری میان، حالا نه همشون ولی خیلی هاشون، مدل مویی که میزنن اینجوری که این کناره های سر رو کوتاه میکنن، وسطش رو خیلی بلند میکنن، سعی میکنن اینجوری شبیه تر بشن. خیلی هاشون ریش و سیبیل دارن یا حالا یه تحریشی حداقل میذارن. تتوها رو بیشتر اکثرا روی مچ دست چپ یا روی پای چپ میزنن. جملاتی که حالا میزنن مختلفه، ولی مثلا هرگز نمیدانید چه خواهد شد خیلی مطرحه، خیلی مشترک بینشون که اون حس نااطمینانی و اصل هوشیاری رو داشته باشی. یا دالتون ها همه جا هستن رو خیلی استفاده میکنن، این جزء اون شعارهای مهمشونه، دالتون ها همه جا هستن. حالا از اینها که بگذریم، مسئله بیزنسشون مطرحه. خب از راههای مختلفی پول در میارن دیگه، ولی مهمترین راه کسب درآمد اینها انتقال کوکائینه از امریکای لاتین به سمت اروپا. حالا مواد مخدری که از سمت افغانستان و ایران و اینها وارد میشه خب درآمد خوبی میتونه داشته باشه دیگه، ولی کوکائین بحثش متفاوته. همون همکاری که دورادور با کارتلای کلمبیا و اینها دارن براشون با ارزش هم پولی که به دست میارن و بیشتر هم بحث انتقالشه به کشورهای اروپایی، خیلی درآمد بالایی توشه. به غیر اینا خب اخاذی از کسب و کارها و تاجرها، قتلای هم قراردادی، قاچاق انسان، کارهای مختلف. کلا قاچاق انسان برای اون بخش از کردها خیلی رایجه. بعد این قضیه تلاش برای به دست آوردن قلمرو و رتبه توی انتقال کوکائین باعث میشه که با باندهای دیگر هم اینا درگیر بشن، یه جایی هم همکاری بکنن. مثلا همکاری میکنن با یه سری از باندهای منطقه بالکان توی همین انتقال کوکائین به اروپا که این باعث میشه خب قدرتشون از مرزهای ترکیه هم فراتر بره، ولی رقابت بالاتره. همه میخوان قلمرو خودشون رو حفظ بکنن و بیشتر هم بکنن. مثلا یکی از درگیری‌های اساسی که دالتونا سر همین قلمرو فروش کوکائین بینشون ایجاد شد با باند آنوکور بود. این آنوکورا قاچاق کوکائین میکنن تو حومه غربی استانبول. کرد هم هستن، رهبرشون هم خلیل آی بود
این خلیل آی هم یکی از چهره‌های به شدت مشهور بود توی مافیای ترکیه. خلیل آی کسی بود که از دبیرستان وارد دنیای جنایت شد. یکی دیگه از کردهایی بود که باند مافیایی خودش رو داشت، بیشترم به کمک برادرانش کار میکرد، دوستانش، و مدت‌ها توی آدانا فعالیت کرد و نهایتاً به استانبول اومد. توی سالهای اخیرم به یک اصطلاحاً بیگ پلیر تبدیل شد. خیلی نقشش تعیین کننده بود توی بازار کوکائین. باند خلیل آی هم دقیقاً مثل همون دالتونا دیگه کوکائین رو از امریکای لاتین و کشورهای مثل بولیوی میگرفتن، میآوردن، هم تو ترکیه میفروختن و هم انتقال میدادن به اروپا. درگیری بین دالتون ها و باند خلیل آی خب شکل گرفته بود دیگه، همون از 3-4 سال پیش شکل گرفته بود، ولی اوج این نبرد 14 ژانویه سال 2023 بود که توی پل هلیج توی شاخ طلایی استانبول رخ داد. زمانی بود که خلیل آی همراه دستیار ارشدش جمال اصلان سوار یک ماشینی بودن و در حال حرکت بودن. موتور سوارای کامیکازه دالتونا حمله میکنن، با AK-47 اینا رو به رگبار میبندن. اجرای این عملیات یکی از پیچیده ترین کارهایی بود که دالتونا انجامش داده بودن. از مدتها قبل یک زن رو مأمور کرده بودن که به سوژه نزدیک بشه و یه دستگاه ردیاب رو روی ماشینش کار بذاره که بدونن دقیقاً کجا میره کجا میاد، و این رو مدتی زیر نظر میگیرن تا نهایتاً وقتی که از کلاب شبانه خارج شده بود روی پل بهش حمله میکنن. موتور سوارای دالتونا یا همون پهپادهای کامیکازه به قدری با آرامش و اعتماد به نفس این کار رو انجام میدن که حتی قبل اینکه اصلا پلیسی برسه به اون منطقه و ماشینا میرن نزدیک ماشین میشن، ردیابشون رو هم بر میدارن از رو ماشین و بعد میرن. یعنی اینجوری هم نبوده تیز بخوان فرار بکنن و برن از اونجا. بعد یه نکته مهم دیگه هم که وجود داشت در مورد این عملیات این بود که بخشی از جلسات هماهنگی اینها از طریق فیس تایم انجام شده بود و اساساً یکی از مدل کارهای اینها اینه که با اپلیکیشن های ارتباط تصویری با هم دیگه جلسات رو برگزار میکنن، چون حالا بهش میرسیم. اساساً اینا دیگه خیلی دور میشن هستم، حالا در ادامه میگم. اما توی این درگیری، توی این حمله بهتره بگم، اصلاً اون دست راست کشته میشه، ولی خلیل آی رهبر باند زخمی میشه ها، ولی موفق میشه جون به در ببره و برای یه مدت کلاً ناپدید میشه. تحت تعقیب هم بود خلیل آی. و این تازه میشه شروع یه سری از درگیری های جدیتر بین دالتون ها و آنوکورها. آگست همون سال 23 دالتون ها 6 نفر رو میفرستن فرانسه، چون رد خلیل رو زده بودن با وجود اینکه ناپدید شده بود و فهمیده بودن که خلیل چون به خاطر همون اینکه زیر تحت تعقیب بود به خاطر 17 تا جرم سنگین، این کلا دیگه تصمیم گرفتن از ترکیه بره و یه مدت زیادی بره یه گوشه‌ای. کجاست؟ توی یک مزرعه توی چاتونای فرانسه. این مامورهای دالتونا، این 6 نفری که خودشون رو رسوندن به فرانسه، موفق شده بودن کلید اون خونه‌ای که این توی این مزرعه هست و خلیل توش ساکنه رو به دست بیارن و یه حمله ضربتی انجام میدن. میرن و هم خلیل و هم یکی از دوستاش که همراهش تو اون مزرعه زندگی میکرد رو به رگبار میبندن. بعدش هم باند همین باریش بویون و برادجان و این کلا دالتونا موفق شدن داداش دیگه خلیل یعنی فرهاد آی رو هم بکشن. خیلی شکست سنگینی بود برای آنوکور. توی این بین چالش مهمی هم براشون وجود داشت. اون 6 نفری که فرستاده بودن برن فرانسه و کلک خلیل رو بکنن خیلی زود تحت تعقیب قرار میگیرن دیگه، چون یهو این تو اروپا میپیچه که از ترکیه اومدن وسط فرانسه ترور کردن و میخوان برن. این میشه که نمیتونن از فرانسه راحت خارج بشن و صاف بیان ترکیه. یه مدتی پنهان میشن و نهایتا سر از یونان در میارن این 6 نفر تا بتونن از یونان بعد اینکه آب از آسیاب افتاد خودشون رو برگردونن به ترکیه، در حالی که آنوکورا دیگه مثل چی دنبال اینا، خیلی براشون حیثیتی شده ماجرا. یه داداش دیگه هم داشتن، خلیل و فرهاد که کشته شدن. یه داداش دیگه هم داشتن، محمد آی. این محمد آی چی کار میکنه؟ برای اینکه انتقام برادراش رو از دالتونا بگیره میره با یکی دیگه از رقبای دالتونا، رد کیت ها، مذاکره میکنه و قرار میشه که با هم دیگه کلک دالتون ها رو بکنن. این رد کیت ها در کنار همین باندها جزو باندهای کرد مهم استانبولن. رد کیت یا رد کیتلر ها از حالا توی ترکیه که رد کیتلر شناخته میشن، توی قاچاق مواد خیلی فعالن و توی گروه های طرفداری فوتبال هم نفوذ زیادی دارن و یه مافیایی دارن توی اون
قضیه هواداری فوتبال و پول زیادی به دست میارن. اینجوری میشه که محمد آی به کمک اینها تعدادی رو میفرسته یونان، در حالی که اون 6 نفر هنوز تو یونان پنهانن، و اون 6 نفر رو پنهانی به قتل میرسونن که اینجوری انتقامی بگیرن از دالتونا. این که خبرش پخش میشه تو اروپا دیگه اصلا وضعیت از قبل هم بدتر میشه. ولی بازم پایان ماجراها نبود. بعد این اتفاق مهمی که تو یونان رخ میده بین برات جان گوکدمیر رهبر دالتون ها و باریش بویون همه کاره این گروه اختلافاتی پیش میاد. طبق گزارش پلیس و دادستانی ترکیه دلیل اختلافشون عدم تقسیم عادلانه سود و سلاح و اینها بوده. یه سری مسائل مثل تقسیم قلمرو و مسئله رهبری هم گویا نقش داشته از گذشته توی این اختلافات و دشمنی ها. همون جمله که دوتا پادشاه توی اقلیم نمی گنجن دیگه، چون هر دوتا آدمای واقعا مهم و خفنی بودن توی کار خودشون. اینجوری میشه که برات و گروهش از باند باریش بویون کلا جدا میشن، یعنی دالتونا دوباره میشن همون گروه کوچیک مستقل. و حالا رسانه هم حد زده بودن که پشت صحنه گیر افتادن نیروهای دالتون ها توی یونان مسئله خیانت بوده. حالا دقیق مشخص نیست کی به کی، ولی اینجوری مطرح شد که یه خیانتی رخ داده که اونها توی یونان کشته شدن و این قضیه هم باز گویا اثر داشت توی جدای این دو نفر. و حالا هر چی که بود تا سال بعدش، یعنی تا سال 2024 یه تسویه حساب خونین رخ میده بین این دوتا گروه و بخش زیادی از نیروهاشون کشته میشن تو همین درگیری ها. و حتی تو این درگیری هایی که بین نیروهای برات و باریش بویون بود به خارج ترکیه هم کشیده میشه، توی اسپانیا، توی یونان، جاهای مختلف، تا میتونن به همدیگه ضربه میزنن. و بعد همچین نبردی و حساستر شدن دستگاه قضایی ترکیه تلاش ها بیشتر میشه برای دستگیر کردن این دو نفر و زیر دستاشون. پلیس ترکیه شروع میکنه به رصد کردن و دنبال کردن این دوتا پدرخونده. می سال 2024 در حالی که باریش بویون و یه تعداد از نیروهای مهمش توی ایتالیا بودن، چون دیگه مجبور شده بودن از ترکیه خارج بشن، طی همکاری مشترک پلیس ترکیه و ایتالیا دستگیر میشن. یه تعداد توی روم، یه تعداد هم توی میلان. باریش بویون رو همونجا محاکمه میکنن توی ایتالیا. و خب ترکیه خیلی براش مهم بود که این فرد رو هر طور شده برگردونه تو خاک خودش محاکمش بکنه. درخواست استردادش رو هم میده و با درخواست ترکیه موافقت میشه البته. ولی باریش بویون یه زرنگی اینجا به خرج میده، میاد به ایتالیایی‌ها میگه آقا اینا منو اگر برگردونن ترکیه من خیلی خطرات زیادی برام رخ میده، من یک زندانی، من در واقع یک فراری کردم و بحث من بیشتر بحث سیاسیه، اینا میخوان با من مثلا یه تسویه حساب بدی بکنن. و اینجوری شد که دادگاه تجدید نظری که تو ایتالیا برگزار کردن براش پذیرفت که این توی ایتالیا بمونه و زندانش رو بگذرونه با یک شرایط امنیتی حد اکثری و یه حالا شرایط اصلا ویژه‌ای. و این یه شکست بود برای دستگاه قضایی ترکیه توی استرداد این فرد. خیلی سنگین بود. روزنامه‌نگارای ترک، فعالای ترکیه خیلی تاختن به سیستم قضایی و خب خیلی برای اینا زور داشت که شما اینقدر قدرت ندارید که مهمترین خلافکارتون باریش بویون رو برگردونید و تو کشور محاکمه بکنید. حتی درخواست رسمی اردوغان از جورجیا ملونی نخست وزیر ایتالیا هم باز بی تأثیر بود و به جایی نرسید. تو این شرایطی هم که باریش بویون تو زندان بود تمام تلاش خودش رو به کار بست که هر طور شده اعضای باندش ضعیف نشن، چون همچنان درگیری ها ادامه داشت، چه با دالتونا چه با رقبای دیگه، با دشمنای دیگه. اولا که بارها از دل زندان به کمک اون گوشی موبایلی که همراهش برده بود با اعضاش ویدیو کنفرانس میگرفت، جلسه تصویری میذاشت باهاشون، دستور حذف افراد مختلفی رو همینجوری داد. از اون مهمتر دستورات کدگذاری شده‌ای بود که روی کاغذهای کوچولو مینوشت به سبک مافیای کوزانوسترای ایتالیا و میداد به وکلاش. و حتی مثلا یه سری از اعضای باند که دستگیر شده بودن و باریش بویون خطر اینو احساس میکرد که نکنه اینها بخوان لو بدن یا اعترافی بکنن، اینجوری با همین کاغذ کوچیکا از طریق پیامایی که از طریق وکلاش میفرستاد به اینها هشدار جدی میداد و تهدیدشون میکرد که در برابر بازجوهای ایتالیایی سکوت بکنن. درگیری بین نیروهای باریش بویون و برات که همجوری ادامه داشت. پلیس ترکیه تونست 61 نفر از اعضای هر دوتا باند رو دستگیر بکنه. حتی بعداً همسر باریش بویون رو هم دستگیر کردن و حالا بیشتر از همه دنبال برات دارن میگردن.
در حالی که تو همین وضعیت تو همین سال 2024 بعد ماجرای باریش، برات موفق شده بود با هویت قلابی که برای خودش درست کرده بود، هویت یک مرد گرجستانی رو، اینجوری خودش رو میرسونه به روسیه و اونجا مخفیانه زندگی میکنه و دقیقاً مثل باریش بویان پیام میفرستاد برای اعضاش، دستور مبارزه و حذف میداد. خبر رسیده بود که باریش بویان برای اطلاعاتی که کمک بکنه محل اختفای برات رو پیدا بکنه 500,000 یورو جایزه تعیین کرده. خیلی براش مهم بود که این فرد، این برات رو یا همون جان دالتون رو حذف کنه هرچی زودتر، هرچند خودش توی زندانه. برات هم دستور یه حذف گسترده رو میده، تصفیه حساب وحشتناک رو میده که منجر شد به یک جنگی مشهور به جنگ چاقوکش ها. توی رسانه های ترکیه اینجوری میگن. طی این حملات دالتونا موفق شدن خیلی از نیروهای باریش بویان رو توی ترکیه و کشورهای دیگه بکشن. حالا تو ترکیه خصوصا یه تعدادی رو حمله کردن بهشون از اعضای باریش بویان، اینا رو بهشون حتی تجاوز کردن مرد به مرد و ویدیو گرفتن از این قضیه، لختشون کردن و مورد تجاوز قرار دادن، ویدیو منتشر کردن که قشنگ اینا رو مثلا تحقیر بکنن. باریش بویان هم دوباره دستور انتقام داد. سطح خشونت بالا و بالاتر میره. ترورها تو شهرهای مختلف اروپایی ادامه داره. کار به جایی میکشه که علی یرلیکایا وزیر کشور ترکیه اوایل 2025 اومد، بعد حالا حل شدن این ماجراها دیگه، اومد به مردم ترکیه قول داد که ما دالتون ها رو نابود خواهیم کرد. نهایتا اواخر 2024 چند ماه بعد از دستگیری باریش بویان، پلیس روسیه هم موفق میشه برات رو پیدا بکنه تو خاک روسیه و دستگیرش بکنه. مثل بمب صدا کردین ماجرا. 2 رهبر مافیایی بزرگ و بیرحم توی 2 کشور خارجی بازداشت شدن و نیروهاشون در داخل و خارج ترکیه همچنان دارن با همدیگه میجنگن. ترکیه بازم درخواست استرداد داد و روسیه تا همین حالا در حال بررسی و هنوز اتفاقی نیفتاده. پلیس ترکیه تا الان بارها و بارها نیروهای هر دو طرف رو گیر انداخته به روش‌های مختلف. همونطور گفتم همسر باریش رو هم خب آدم مهمی بود، اون رو هم گرفته، ولی تسویه حساب‌ها تموم نشده. دائما نیرو میگیرن، اضافه میکنن. بعد اینکه برات دستگیر شد، دالتونا اومدن احمد مصطفی تیمو رو که با لقب تیمو جان کار میکرد کردن جانشین برات. تیمو هم خیلی نقش مهمی داشته توی مدیریت اون گروه‌های مهاجم دالتون ها بود و خیلی از ترورها زیر نظر همین مصطفی انجام میشد و قتل مثلا ایوب کازا یا قتل یونس اردن خیلی شهرت زیادی براش ایجاد کرده بود. تیمو برای اینکه گیر نیفته از ترکیه خارج میشه و بعداً سر از عراق در میاره، از بیرون هم دستورات رو میداد. رد نوتیس هم براش صادر شده بود و پلیس بین الملل دنبالش بود و نهایتاً مارس 2025 تو عراق دستگیر میشه توسط پلیس عراق. ولی این بار ترکیه موفق میشه ظرف یه مدت کوتاه اون رو برگردونه به ترکیه و روند محاکمش رو آغاز بکنه. این خیلی برای دالتونا سنگین تموم شد، خیلی ناراحتشون کرد. بلافاصله حمله میکنن به کنسولگری عراق توی استانبول به صورت یک تیم موتوری و به سمت ساختمونش فقط تیراندازی میکنن که مثلا یک نشانه ای رو بدن به دولت عراق. خیلی مثلا دیگه با قلدر باشی تو اینجوری واسه یه دولت شاخشونه بکشی، تأثیری هم نمیذاره، چون به هر حال اون الان دیگه ترکیه است و داره بازجویی میشه، داره روندش رسیدگی میشه، ولی میخواستن اون برنده رو حفظ بکنن. یه خوردم قبل از دستگیری تیم و افراد دیگه مثل همون سینان ممی با لقب دالتون شابو تو لهستان دستگیر شد، یا یکی دیگه شون آتاکان اوجی رو توی بلغارستان دستگیر کردن. و آگست همین امسال 2025 بود که کانر کوسر مدیر ارشد دالتون ها توی اسپانیا توی یک حمله مسلحانه کشته شد و این حالا ربطی دیگه به تسویه حساب خود دالتون ها با باریش بویانا نداشت. قتل این فرد کانر کوسر توی اسپانیا بخشی از درگیری دالتون ها بود با کاسپرها، کاسپرلار، که اونام یکی دیگه از این باندهای مهم نسل زد ترکیه هن. دشمنیشون هم خیلی شدیده ها، یعنی دالتونا و کاسپرا دشمنی واقعا به اندازه همون گروه های دیگه ای که اسم بردم شدیده. 9 سپتامبر امسال، یعنی خیلی قدیمی نیست، خیلی جدیده این ماجرا، خبر رسید 2 شهروند ترکیه که قصد داشتن با سلاح سنگین حمله بکنن به جشنواره سانتا روزا دستگیر شدن توی خاک ایتالیا. حتی جورجا ملونی بابت دستگیری اینها از پلیس ایتالیا تشکر کرد. بعداً مشخص شد که این قضیه هم بخشی از همین درگیری بین دالتونا و کاسپرا بوده.
گویا 2 نفر از اعضای کاسپرها یا کاسپرلار توی این مراسم حضور داشتن و سوژه حمله اینها بودن. اون 2 فردی که رفتن با سلاح سنگین می‌خواستن در اصل این 2 رو بکشن و این نشون از اون جاه طلبی و قلدری دالتون ها داره دیگه. هم براد دستگیره، هم مصطفی دستگیره، ولی اینجوری مثلا میرن تو خاک ایتالیا عملیات، میرن تو اسپانیا، تو یونان، جاهای مختلف، نمیخوان قضیه تموم بشه. تو اصولشون هست دیگه، ما همه جا هستیم، ما هیچ وقت از پا نمیافتیم. مذاکره یعنی شکست، تسلیم یعنی شکست، ما تا تهش رو قراره بریم و هنوز هم از بین نرفتن. یعنی در حال حاضر حدود 300 تا از اعضای نیروهای برات و باریش بویون تو ترکیه حضور دارن. این حالا آمار رسمیه که میگه 300 تا از کلا 2 تا گروه، ولی احتمالاً بیشتر هم باشن. بیزنس اصلیشون رو دارن ادامه میدن، با این وجود که علی یرلیکایا وزیر کشورشون گفت ابتدای 2025 که دالتون ها رو نابود خواهیم کرد، هنوز اون بیزنس ادامه داره، هنوز نیروها بیرونن و تلاش ها برای نابودی با این باند در جریانه هنوز، ولی تکمیل نشده. این یه معرفی خلاصه‌ای بود، هم از دالتون ها، هم خواستم از سازوکار نسل زد مافیا یه خورده مطلع بشید، اطلاعات بروز کسب بکنید. امیدوارم مفید و جذاب بوده باشه براتون. حتما سوژه هایی که دوست دارید در آینده کار بشه رو کامنت بکنید، حالا یا در آینده نزدیک ممکنه کارشون بکنم یا در آینده دور، یا حالا شاید هم سوژه مناسبی برای این کانال نباشه، مثلا کانال دیگه بخوام روش کار بکنم، ولی حتما هر ایده‌ای رو دارید مطرح بکنید. توی کانال تلگرام و پیج اینستاگرام داکیو دراما هم عضو بشید، چون من فعلا برای این چنل آژان نمیخوام دیگه سوشال میدیای جدید تأسیس بکنم. تو همون کانال تلگرامی داکیو دراما و پیج اینستاگرامی داکیو دراما رو اگر داشته باشید، خبر جدید، اطلاعات جدید یا مثلا لینک ویدیوهای جدید رو براتون میذارم اونجا. ولی خب این چنل رو حتما ساب بکنید و امیدوارم که در آینده بتونیم ویدیوهای مفیدتر و جذابتری رو تولید بکنیم و براتون منتشر بکنیم. خیلی ممنونم ازتون، دمتون گرم و پاینده ایران بزرگ. بدرود.